تو این ویدیو بچه قراره در مورد پارامترها صحبت کنیم. خب من میخوام یه پارامتر محدود کننده بذارم و رو دیتا محدود بکنم به اون چیزی که میخوام ببینم و خب وقتی سیوش هم بکنم بدم ما اینجا میتونیم با اون پارامتر راحت استفاده بکنیم. این پارامتری که اینجا دارید میبینید بچه با پارامتری که بخش ویژوالایزیشن میبینیم به ذره متفاوته و این کارایش یه ذره متفاوته برای محدود کردن خروجی‌ها، یعنی نمایش دیتا ها که به صورت داینامیک میشه. یعنی قرار نیست که مثلا من میگم ریژن همه ریژن ها رو ببینیم. بریم با هم دیگه توی نرم افزار موضوع رو چک بکنیم. من امیر هنرمندم. اگر از این تیپ ویدیوها خوشتون میاد و استفاده میکنید حتما کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید و اون دکمه زنگوله رو بزنید که اگر ویدیو جدیدی اومد حتما ببینید و از دست ندید. در مورد منیج پارامتر میخوایم توی بخش پاور کوئری ستینگ صحبت بکنیم. میخوایم یه محدودیتی اعمال بکنیم روی ریژن های مختلف که ببینیم چجوری میتونیم اون حالت داینامیکه رو بدیم و استفاده بکنیم. خب تو بخش اول من میام چیکار میکنم؟ روی جدول اوردرزم قرار میگیرم. خب من میخوام یه پارامتر بسازم. از بخش منیج پارامتر میام یک نیو پارامتر رو میزنم. خب تو اسمش رو بچه هر چی دوست داشتید میتونید بذارید، مشکلی نداره. دیسکریپشن میتونی بذاری، ولی تایپش رو اینجا من مشخص میکنم. میگم تایپش حالت تکست باشه و ولیوش چی باشه؟ ولیو بیا از یک لیست بخون. حالا اینی ولیو رو هم میتونید برای مواردی استفاده بکنید که ولیوی که زد به صورت عددی بتونه اونور براتون نمایش بده. یه بخشی هم داره به صورت کوئری که شما میتونید این مبحث رو توی کوئری هم پیاده سازی بکنید. خب من میگم از لیست بگیر. اولین چیز اسم ریژن ها میذارم وست، اینتر، ایست، ساوث و سنترال. بعد میام چیکار میکنم؟ میگم از دیفالت ولیو استفاده کن، وست رو قرار بده. کارنت ولیو رو حتما انتخاب بکنید. دیفالت ولیو رو میتونید بهش بدید بچه، میتونید بهش ندید. من اوکی میکنم. ببینید اینجا یک پارامتر برای من ساخت که وسته، اما وقتی من میام اینجا روی ایست قرار میدم و میرم توی اوردر، میبینید که روی تب ریژن هم که قرار میگیرم نگاه کنید همچنان همه رو داره به هم نماید. برای اینکه از این پارامتر استفاده بکنید کافیه که شما بیاید اینجا یک محدودیتی اعمال بکنید و اینجا نگاه کنید فیلتر رو. الان داره سنترال به من نمایش میده. ما اینجا گزینه داریم به اسم ادوانس ادیتور. بچه‌ها اینجا توی بخش ادوانس ادیتور زبان ام لنگویج خود پاور بی آی هست. ما فعلا نمیریم توش ولی بعدا در موردش حتما صحبت میکنیم. ادوانس ادیتور رو میزنیم و میایم اینجا نگاه کنید میگه فیلتر رو تیبل دات سلکت روز چنج تایپ ایچ کن ریژن هایی که برابر با سنتراله. من میگم نه، اینجا سنترال رو من میخوام پاک کنم و به صورت داینامیک داشته باشی. پس میام اینجا از پارامتر استفاده میکنم. نگاه کنید به محضی که میزنید پارامتر رو براتون میاره و داون اوکیش میکنید. یه کوچولو رفرش میشه. اینجا رو نگاه کنید ایست. حالا من میگم چی؟ میام اینجا میگم از منیج پارامتر استفاده میکنم. ببینید تو بخش منیج پارامتر شما میتونید یه پارامتر جدید اضافه بکنید یا هر چیزی که میخواد. میتونید از 2 تا پارامتر 3 تا پارامتر استفاده بکنید. ولی خب اینجا میتونید چیکار کنید؟ ادیت پارامتر رو بزنید و بیایید اینجا و گزینه مثلا ساوث رو انتخاب بکنید. اما نگاه کنید وقتی ساوث رو انتخاب میکنی هیچ چیزی اعمال نمیشه، چون باید یک بار دیتا حالت لود پیدا بکنه. من میام اینجا میگم ساوث، میام اینجا توی خود اوردرزم ریژنم رو پیدا میکنم و ساوث رو برای من داره نمایش میده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.